در بخش تکنولوژی و فناوری هم گپ و گفت هم داریم. امروز سخنهای تازه داریم، جوانای مستعد هم داریم که در کشور خدمت میکنن، همچنان جوانای خلاقی هستند که از خود خلاقیت میکنن و همچنان چیزهای جدیدی را ایجاد میکنن، تولید میکنن، اختراع میکنن. در تمام موضوعات زندگی اونا هم دخیل هستند. خیلی سپاسمندشان هستیم. باز هم امروز خوشبختانه یکی از جوانان مستعد را با خود دارم. احمد شکیب عزیزی معلم مکتب است که اونا موفق به ساخت دیتابیس شدن که در مکاتب خصوصی استفاده میشه و ای که در کدام بخش‌های دیگه استفاده میشه از خودشان خواهد شنیدیم. شکیب جان سلام، خسته نباشی، صبح بخیر، خیلی خوش آمدی. به نام خداوند. سلام خدمت شما بیننده های برنامه زیبای صبح. سلام، صبح بخیر. امید که صبح خوب و خوش را آغاز کرده باشید. بخیر با عزت باشن. صبح شما هم انشالله که بخیر باشه. و بیاین از اینجا شروع میکنیم. قبل از اینکه روی دیتابیس بریم، بیاین یک معرفی مختصر از شما، یک تعریف دیتا و دیتابیس هم بشنویم که با بیننده هم تو موضوع گنگ نمانه. خب بسیار خوب. خود مفهوم دیتا به طور مثال اگر من واضح تر صحبت بکنم، من دارای یک اسم هستم که احمد شکیب، بسی خودش یک دیتا هسته. خیلی خوب. فرض مثال در مکاتب شاگرد هستن که اونها اسم، آیدی و مشخصات داره که تمامش دیتا هسته. خب دیتا میتونه به شکل الکترونیکی داخل کامپیوتر و یا هم موبایل و هر چیز دیگه تنظیم شود و همچنان به شکل آنالوگ یا در اوراق تنظیم شود. فعلا در اکثریت مکاتب حاضری به الکترونیکی و همچنان حاضری ورقی وجود داره که اینا تمامش مربوط به دیتا میشه و همچنان اگر ما تمام نمی دیتا روی یک چیز الکترونیکی، فرض مثال کامپیوتر، به شکل منظم تنظیم بکنیم، به این دیتابیس گفته میشه. خیلی خوب. یعنی هم پروسیجر و قوانین دیگه که از مکتب می باشه یا از یک شرکت می باشه او را توسط چند نفر او را پیش میبرن، ولی خوبترش این است که یک نفر پیش ببره در کامپیوتر توسط همین دیتابیسی که ساختیم. همونطور است نه؟ بله، تمام معلومات یک لیسه یا مکتب خصوصی را به شکل خیلی منظم تمام معلوماتش داخل کامپیوتر و اینمی دیتابیس میتونه یک یادداشت داشته باشه. بله، کلی مدیر مکتب یا هم سرمعلم، هر کس که کنترل مکتب را به عهده داره میتونه به بسیار راحتی و به اینکه از ضایع شدن وقت خود جلوگیری بکنه، میتونه روی کامپیوتر به بسیار راحتی از این معلومات خود استفاده بکنه. خیلی خوب. البته سیستم کدینگ استفاده کردین شاید. بله. خیلی خوب. بین درباره دیتابیس تون بدانیم چگونه دیتابیس است، به خاطر مکاتب تنها به کار میه یا به خاطر شرکت های دیگه هم استفاده میتونیم؟ خب دیتابیس ما فعلا در برنامه اکسل ساختیم. خب این مخصوص به خاطر مکاتب شخصی است، به شرکت ها و بعض جای دیگه به کار نمیشه، چون هر چیز به خود یک ویژگی های خاص خود داره که هم مربوط به مکاتب خصوصی میشه. خودتون در مکاتب خصوصی درس میخوانید؟ نه خیر، من در یکی از مکاتب دولتی. چی باعث شد که به خاطر مکتب خصوصی جور کنید؟ خب من قبلا یک حاضری هم ساخته بودم، تمام نمی کارهای را که استادای عزیز ما در حاضری ورقی انجام میدم تمام شده این برنامه اکسل ساخته بودم که تمامش فرمولا به شکل اتومات انجام میداد. خب من خواستم که می کار مکاتب را آسان بسازم، چون اکثریت مکاتب ما بعضی دارای دیتابیس هستن اما اونا به شکل رایگان دیتابیس را دریافت نکردن، یک مقدار پول پرداخت کردن و یا هم به اکثریت خودشان به خود دیزاین کردن و ترتیب کردن. خب اکثریت مکاتب نداره. من خواستم این دیتابیس را بسازم تا این را به طور کاملا رایگان در اختیارشان قرار بدم تا یک گام به سوی پیشرفت مکاتب شخصی کشور عزیز ما افغانستان باشه. بسیار خوب. بالا چه خوب کاره، هم خرما میشه هم ثواب. بله. و من تشکری خاص میکنم از خودت از اینکه در یک بخشی از معارف کشور هم خودت سهم میگیری، به خاطر معارف کشور خدمت میکنی. خیلی سپاسگزار هستم. شکیب جان، خودت در کجا آموزش دیدی؟ کامپیوتر را در کجا فرا گرفتی دروسش؟ خب واقعا یک سوال بسیار جالب است که اکثریت دوستای ما وقتی من این سوال جواب میدم اونا اکثریتشان باورم عطا نمیکنن. خب من کامپیوتر را به شکل خودآموز در خانه آموختیم. خیلی خوب. یعنی نه در کدام نهاد آموزشی تحت نظر کدام استادی کامپیوتر آموزش ندیم، به شکل خودآموز امکان داره؟ 100%. بعضا با نمیکنن مثلا که ما نمیتونیم، زمینه مساعد نیست و ما. خب زمینه فعلا فعلا توانستن است. بله، خواستن توانستن است. و در اکثریت در جامعه وقتی ما دوستای خود میبینم، هم قطارای خود میبینم، حداقل اونا دارای یک اسمارت فون و یا هم موبایل هوشمند هستند که از طریق از این موبایل هوشمند اونا میتونن که کامپیوتر آموزش ببینن. نه تنها کامپیوتر، در بخش زبان ها، در بخش هر علومی که اینا دوست داشته باشین میتونن به شکل خودآموز پیشرفت و ترقی بکنن. خیلی خوب. بیا نگاه میاندازیم به دیتابیس شما که ببینیدم. درست. اما تو گنگ نمانم این موضوع نشان بدین شما هم که ببینیم دیتابیس چگونه ساخته شده. از همکارم خواهش میکنم که
تصویر لپتاپ از اینا رو داشته باشن. شکیب جان بنابراین که دفعتن آمد این موضوع را چی کرد، اگر ما می‌خواستیم میره دیلیدی بگیریم. خب خیر، به خاطر از اینکه وقت زیادی چی میشد تلف میشد، به خاطر مهمانای دیگه منتظر است، ما از همین طریق استفاده میکنیم. خب اسکرین کامپیوترم شما اگر در تصویر بتین خیلی خوبتر میشه. خب مشنیم شکیب جان از شما. هرگاه ما وارد از این دیتابیس شیم، در این صفحه وارد میشیم. در این صفحه ما چند آپشن داریم که در این قسمت اول دیتابیس اسم لیسه میرسه. فرض مثال هر لیسه خصوصی که باشه و در این قسمت هم معلومات لیسه میرسه. بعضی معلومات لیسه دارایش می باشه، فرض مثال قرارداد و سال تاسیس، بعضی معلومات شخصیشان و همچنان یک بخش ترتیب کننده است که بعضی معلومات راجع به خودم است و همچنان دو بخش عمده و اساسی که است عبارت از بخش اوناس و همچنان ذکور می باشه. خیلی خوب. فقط بالای از فرض مثال ما در بخش ذکور کلیک بکنیم، باز هم به ما یک صفحه جدید باز میشه. در قسمت بالای تایم شروع و همچنان ختم لیسه، تایم شروع درس و همچنان رخصتی در قسمت درج میشه و همچنان بخش استادان و شاگردان در دو قسمت ما داریم که یک مدیر مکتب یا همسر معلم مکتب میخواید در کدام بخش اونا وارد شون، معلومات استادا و یا هم معلومات شاگرداره. فرض مثال اگر ما بالای بخش شاگردا کلیک بکنیم به ما این صفحه دیگه باز میشه. در این قسمت ما صنف اول الی صنف 12 هم آپشن داریم. فرض مثال یک مدیر مکتب میخواد کدام صنف وارد شه، فرض مثال صنف اول، دوم، سوم تا 12. اگر ما بالا یک صنف کلیک بکنیم در این قسمت به ما باز هم 3 آپشن دیگه مد نظر گرفته شده. طبعا یک مکتب داره یک صنف نمی باشه، اکثریت ما مکاتب داریم که دو صنفای اونا بسیار است، بیشتر از یک صنف و دو صنف است. در این قسمت فقط 3 آپشن مد نظر گرفتیم که عبارت از صنف الف، ب و ج می باشه که هر صنف را که ما دوست داشته باشیم معلومات شاگردار رو بخوایم که مشاهده کنیم بالاش فقط کلیک میکنیم به ما صفحه اصلی باز میشه. در این قسمت که است معلومات شاگردان در این قسمت اخذ میشه و درج میشه و در این قسمت بالا یک آپشن ما مد نظر برش گرفتیم معلومات عمومی. وقت بالا از ما کلیک بکنیم و در این قسمت تمام این مشخصات شاگردان رسیده باشه به طور اتومات از این قسمت میره به بخش معلومات عمومی که مربوط میشه به تمام شاگردای مکتب، یعنی یک صنف را در بر نمیگیره، یعنی تمام مکتب شامل از است که به طور اتومات خانه پوری میشه از این قسمت. در این قسمت دیگه هم یک علامه بازگشت است که بالاش کلیک بکنیم از صنف خارج میشیم و همچنان در این قسمت که ما گفتیم اسم، ولادیت و مشخصات شاگردا درج میشه و در این قسمت اساسی و مهمش که فرمول بندی شده مجموعه شاگردان صنف. در یک صنف وقت ما نویسی بکنیم به طور اتوماتیک به ما نتیجه را میکشه که در این صنف چند شاگرد مشغول به درس خواندن است به طور کاملا اتومات و همچنان مجموعه فیس ماهوار شاگردان که در مکتب شخصی طبعا که شاگردان داره فیس میباشه مدیرا خوش میشن مسئول مکتب. بله در این قسمت ما یک فیس را فرض مثال ما 1200 افغانی برسانم به این شکل. وقتی ما انتر بکنیم به طور اتومات فعلا در این قسمت شما ببینید 1200 افغانی جمع شد. اگر ما یک عدد دیگر هم در این قسمت درج بکنم به شکل به طور اتومات با این عدد جمع میشه به هر اندازه که یعنی مجموعی پول نشان میده. بله مجموعه را به شکل اتومات میکشه و همچنان در این قسمت ما داریم مجموعه قرطاسیه و ترانسپورت. اکثریت مکاتب دارای بخش ترانسپورتیشن و همچنان قرطاسیه می باشه که در این قسمت اگر باز هم ما یک عدد را درج بکنیم فرض مثال یک 1200 افغانی به طور مثال ببینیم در این قسمت مجموع فیس و قرطاسیه و ترانسپورت به ما 1200 افغانی فعلا جمع شدی، فقط مربوط به ترانسپورت و همچنان قرطاسیه میشه. و اگر یک عدد دیگر هم در قسمت ترانسپورتیشن همی شاگرد درج بکنم فرض مثال 500 افغانی با انتر کردن ترانسپورت با بخش قرطاسی جمع شده و در بخش مجموعه قرطاسیه و ترانسپورت صنف میرسه. و همچنان یک قسمت دیگه که مجموعه تمام مصارف است که مربوط به فیس ماهوار قرطاسیه و همچنان ترانسپورت میشه که در این قسمت به ما میرسه. فعلا ما فقط 2 فیس و قرطاسیه و ترانسپورت را در این قسمت درج کردیم که مجموعه تمامش هم میشه 4100. بسیار خوب، بسیار کار خوب. همین که میگه کوتاه‌ترین طریقه جمع را ضرب گویند، یعنی می موضوع است. تمامش را برات میکشه که مجموعی چقدر میشه، پولتان چقدر میشه و شاگردا چقدر پول پرداخت کردن، چقدر باقی است. و اگر کسی مثلا فیسشون ماهوار در یک تاریخ فیس میگیره، یعنی تو با شکل اتومات شاید چی شوه، رنگ‌آمیزی شوه یا کالرینگ شوه یا قسمت نمایان شوه که شاگرد فیس پرداخت نکرده یا میشه. بله 100% امکان داره. انشالله ما ایره به نظری خودتان
انشالله سیستم وارد میسازم تا هر صنف وقت شاگردا پول پرداخت نکرده باشند به رنگ سرخ و یا یک رنگ مشخص اونا ترتیب شود. یعنی ما هم سعی شدم در بله. شک ولا. و همچنین خیلی سپاسگزار هستم. مشنویم در از شما. قسمت اسم اگر ما یک اسم شاگرد فرض مثال ما یک اسم را وارد میکنم برسانیم در قسمت مجموعه شاگردان فعلا به ما یک شاگرد در قسمت اضافه شده و بخش عمومی وقت بالاش ما کلیک بکنیم این صفحه به ما باز میشه که ما در اول هم گفتم که در برگیرنده تمام شاگردای مکتب است. در این قسمت ما مجموعه اساتید را در قدم اول داریم که از صفحه که مربوط به استادای محترم میشه و طور اتومات در این قسمت به ما درج میشه که به چند استاد مشغول به تدریس است در لیسه ما و همچنان مجموعه معاش اساتید که در یک ماه دمی اساتید محترم مکتب به چی اندازه مقدار معاش میگیرن و همچنان مجموعه فیس ماهوار شاگردان که در برگیرنده تمام شاگردان مکتب است البته و همچنان در قسمت فعلا ببینیم ما در قسمت یک اندازه فیس ماهوار رسانیم مربوط به دو شاگرد. در قسمت هم به ما به طور اتومات انتقال کرده که عبارت از 2400 افغانی است. مجموعه تمام مصارف شاگردان کی مربوط به تمام مصارف میشه. فعلا ما فقط در یک صنف نام نویسی کردیم و در قسمت به طور اتومات به ما آمده که 4100 افغانی است. در قسمت هم ما مشاهده کردیم و مجموعه شاگردان چون ما یک شاگرد را درج کردیم در قسمت هم به ما فقط یک شاگرد انتقال شده. بسیار خوب شکیب جان، خیلی یک موضوع خوبی است، خیلی یک دیتابیس عالی، خیلی یک دیتابیس خوب کارا در این حال میتونه که چندین کار را انجام بده. خیلی خوشحال شدم، خیلی خوشحال شدم. و اگر بعضا پیشنهاد کردن که اینا را به اونا هدیه بدین؟ بله، چون ما در برنامه دیگه هم گفتم که به طور کاملا رایگان است. در بعضی از مکاتب در شهر خوست و بعض شهرهای دیگه کشورم از ما تقاضا کردن و من میره خوشبختانه برشان ارسال کردم و اونا هم به گونه موفقانه رو تطبیق کردن. خیلی خوب. چطور ازت بگیرن؟ میتونم به شماره واتساپ ما و یا هم مسنجر مسیج بانن و ما به طور رایگان برشان ارسال. احمد شکیب عزیزی را یافت بکنین، دیتابیس رایگان به دست بیارین، خیلی خوبتر میشه. خیلی خوشحال هستم. چطور چی باعث شد، انگیزه را از کجا پیدا کردی که باید یک دیتابیس بسازی؟ خودت وقت در مکتب دولتی درس بخونی باز بری دیتابیس مکتب خصوصی؟ یعنی هدف می است که چطور راهنماییشی، چطور دانستی در رابطه با موضوعات یک مکتب خصوصی تا یک دیتابیس برش بسازی؟ خب در هر علم انسان یک اندازه پیشرفت کنه و علم مورد پسندش قرار میگیره. چون من به شکل خودآموز در بخش کامپیوتر پیشرفت کردم و سال گذشته چون یک سال بسیار خوب هم برای ما بود، در مکاتب همراه استادای ما در بخش حاضری کمک شدیم و ما انگیزه برای ما پیدا شد که ما یک حاضری بسازم به خاطر مکتب و همچنان بعد از اون ما فکر کردم که چرا تمام مکاتب خصوصی کشور ما داره یک دیتابیس و یک سیستم منظم نباشه که باعث پیشرفت ترقی کشور ما شه و ما این دیتابیس را ساختم به خاطر اونا که یک قدم به سوی پیشرفت جامعه ما باشه. کیها تشویقت میکنه در خانه؟ طبعا تمام فامیل باعث پیشرفت هر انسان میشه. خب ما یک مثل داریم که به طور مثال یک حرف داریم که میگن پشت هر مرد موفق دست یک زنی است و این زن میتونه که خواهر کس باشه، مادر کس باشه و هم کس دیگه. خب دست یعنی حمایت زیاد را که از ما کردن خواهر جانم بودن که یکی از ژورنالیستان موفق کشور ما هستند و همیشه حمایت کردن نه تنها در بخش کامپیوتر بلکه در تمام بخش‌های زندگی. من خیلی سپاسگزار تمامی فامیلشان هستم، سپاسگزار تمامی اساتید بزرگوارت از تمام رفقایی که کمک کردن. خیلی سپاسگزارشان هستم که بر شما یک مسیر روشن را انتخاب کردن. شما در خوشحالی داشتین، ما حمایتتان میکنیم. احمد شکیب عزیز، بین با سایر جوانا همسن سال خودت، اجزایی که هستن متعلمین مکتب هستن، با اونا چی پیام داری؟ بعضیشان هستن هیچ انگیزه درس خواندن، پلانگذاری، برنامه‌ریزی زندگی خود را ندارن. میشه پیام شما را هم بشنویم؟ خب ما به تمام هم قطاران و دوستان و همسنفی هایم پیام مایی است که لطفاً بیاین، هدف ما فقط خدمت به کشور عزیز ما باشه. چون کشور عزیز ما افغانستان در حال حاضر نسبت به کشورهای دیگه عقب افتاده است و ما باعث ازی شویم که کشور ما پیشرفت کنه و یک الگوی خوب باشیم برای نسل‌های بعدی خود و مسئولیت خود در قبال وطن خود بتانیم ادا بسازیم. خیلی تشکر، خیلی سپاسگزار هستم. احمد شکیب عزیزی متعلم مکتب بود که در رابطه با ساخت دیتابیس، البته به خاطر که نگفت متعلم صنف چندم است، من میگم صنف 11 مکتب است. انشالله که به خیر فارغ شود و انشالله که یکی از جوانای موفق خواهد بود که در وقت فراغتش هم انشالله فراغت خوب برش جشن بگیرن و پیشرفت‌های خوبیش ببینیم. انشالله که بعضی از چیزهای دیگر که ساختند اینا را دعوت داشته می باشه. موفق باشی شکیب جان، انشالله که در تمام امور زندگی سربلند ببینیم. سلامت باشید. بخیر باشین.